اما سخنگوی پنتاگون امروز از افزایش حضور نظامی آمریکا در منطقه خبر داده. او به طور مشخص گفته که دلیل این حضور مقابله با جمهوری اسلامی و یا گروه‌هایی است که جمهوری اسلامی رو نمایندگی می‌کنند. این اظهارات در حالی بیان میشه که رئیس جمهوری آمریکا بارها تکرار کرده اگر حکومت ایران با آمریکا به توافق نرسه، او ایران رو بمباران خواهد کرد. این بار میگوید رهایشان نمی کند. خط و نشان رئیس جمهوری آمریکا برای خامنه‌ای. آخرین اظهار نظر رئیس جمهور آمریکا که میگوید اگر تهران پای توافق جدید نیاید با بمبارانی طرف خواهد شد که تا حالا مانندش را ندیده. If they don't make a deal, there will be bombing. And it will be bombing the likes of which they have never seen before. این نخستین باری نیست که جمهوری اسلامی با آتش جنگ بازی می کند. اما دونالد ترامپ می گوید این بار فرق می کند. نشان به این نشان آرایش نظامی کم سابقه ارتش آمریکا در منطقه. پنتاگون اعلام کرده آمریکا هواپیماهای جنگی بیشتری را برای تقویت نیروهایش به خاورمیانه اعزام کرده. از جمله این بمب افکن‌های بیدو روی باند جزیره نظامی دیگو گارسیا در میانه اقیانوس هند. پرنده‌هایی با مشخصات و اهداف نظامی مشخص. دور زدن سامانه‌های دفاع هوایی و از بین بردن هدف‌های سخت از جمله اهداف نظامی زیرزمینی، مثلا تأسیسات اتمی فوردو. این بزرگترین استقرار بیدوها در این منطقه از سال 2015 نشانه جدی از جنگی که از سایه هم نزدیکتر شده. ترسناکترین پرنده‌های آمریکا از زمان جنگ سرد حالا به حالت آماده باش در آمدند، مستقیم و غیر مستقیم علیه جمهوری اسلامی. You know, when you look at how the previous administration conducted business with Iran. شان پرنل سخنگوی پنتاگون به خبرگزاری رویترز گفته اگر ایران یا نمایندگان آنها علیه پرسنل و منافع آمریکایی تهدیدی در منطقه ایجاد کنند، ایالات متحده اقدام قاطعانه‌ای برای دفاع از مردم خود انجام خواهد داد. این بمب افکن‌های B-52 از پایگاه‌های آمریکا در بریتانیا و قطر پرواز می‌کنند و اخیراً با جنگنده‌های اسرائیلی و بریتانیایی تمرین مشترک نظامی برگزار کردند. جمهوری اسلامی علاوه بر این جنگنده‌ها با 2 ناو هواپیمابر غول‌پیکر هری اس ترومن و کارل وینسون هم روبروست. ترومن در دریای سرخ موضع گرفته برای مقابله با حملات حوثی‌ها، وینسون هم در نزدیکی دریای عمان. ناوهایی که در عمل پایگاه هوایی تمام عیارند با بیش از 60 جنگنده فوق پیشرفته و هزاران نظامی. این آرایش جمهوری اسلامی را از چند جهت در تیررس نیروهای آمریکا قرار می‌دهد. از یوراسیو گرفته تا خلیج فارس، از هوا گرفته تا از دریا، تحلیلگران نظامی میگویند این محاصره‌ای تمام عیار است، با هزینه هنگفت که بی‌دلیل خرج نشده. برای بسیاری مشخص نیست که آیا جمهوری اسلامی وخامت اوضاع را درک کرده یا خود خام گندگویی‌های خودش شده. اما یک چیز مشخص است، جمهوری اسلامی را برنامه اتمیش به اینجا رسانده، غنیسازی که حالا به مرز تسلیحاتی نزدیک شده. دونالد ترامپ در آنچه توافق نامیده دنبال امتیاز است. And we're going to either have to talk it out or very bad things are going to happen to Iran and I don't want that to happen. تحلیلگران میگویند توافقی که دونالد ترامپ میخواهد را اگر جمهوری اسلامی امضا کند دیگر اسمش جمهوری اسلامی نیست. اگر هم امضا نکند با این جنگنده ها سر و کار خواهد داشت.
جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه، در بنیاد دفاع از دموکراسی همراه ما شدند تا شرایط رو بیشتر بررسی کنیم. درود بر شما آقای سایه. پیشتر بمب افکن‌های B2 بر پایگاه هوایی دیگو گارسیا مستقر شده بودند. امروز هم ناو هواپیمابر وینسون رو به خاورمیانه اعزام کرده آمریکا. یا موضوع داره جدی‌تر میشه یا این تنش داره مسیر جدیدی رو تجربه میکنه؟ با درود. بله، و یه شاخص دیگه که نشانگر تشدید تنش هاست سخنان اخیر گزینه ترامپ برای ریاست ستاد مشترک ارتشه که میگه عملیات نظامی به تنهایی کارساز نخواهد بود و باید اون رو به فراتر از حتی عملیات نظامی ببریم و باید حتی گزینه‌های سیاسی هم داشته باشیم. این سری هم اروپایی‌ها ظاهراً با واشنگتن هماهنگن حتی نسبت به قبل. مثلا شورای دفاع فرانسه به ریاست مکرون یک نشست استثنایی درباره برنامه هسته ایران تشکیل داد. اسرائیلی‌ها هم که همواره میگن حمله به جمهوری نظامی اجتناب ناپذیره. پس بله، در حال حاضر داریم به رویارویی نظامی مستقیم بین جمهوری اسلامی و آمریکا و اسرائیل پیش میریم. ما اگه به هزینه هایی که بالاخره این فرستادن و اعزام نیروهای نظامی و اعزام جنگنده ها به خاورمیانه، اعزام حتی همین ناو هواپیمابر، دو ناو هواپیمابری که آمریکا به منطقه فرستاده، خب اینا هزینه های زیادی هم برای این کشور داره. با توجه به این هزینه ها آیا میشه گفت این اقدامات فقط مثلا تهدید یا یک اقدام نمایشیه؟ ببینید، همینی که اعزام‌ها و تهدیدهای کلامی خود ترامپ در موازات مذاکرات غیر مستقیم پیش میرن، این نشانگر عدم اطمینان امریکا به نیت جمهوری اسلامیه. فعلا هم که خامنه‌ای داره وقت میخره و چشم به روسیه دوخته که بلکه یه میانجیگری بکنه بین تهران و واشنگتن، در حالی که خود روسا نیاز به یک واسطه برای مذاکرات خودشون با آمریکا دارن. ولی سوال اصلی اینجاست که آیا جمهوری اسلامی شروط ترامپ رو قبول میکنه یا آیا واشنگتن حاضره که شروط خودش رو فقط به برنامه هسته‌ای محدود بکنه و خواستار انحلال برنامه موشکی و جنگ‌های نیابتی تهران نشه؟ البته خامنه‌ای جدیداً کارش شده جام زهر نوشیدن و هیچی ازش بعید نیست، اما هر چی کمتر امتیاز بده دست امریکا و اسرائیل رو برای حمله به مواضع سپاه بازتر میذاره. من یه پرسش دیگه هم از شما دارم. اشاره کردیم به روسیه. آیا فکر می‌کنید در صورتی که حمله نظامی از سوی آمریکا و حالا اسرائیل و متحدانشون در منطقه به ایران انجام بشه، روسیه و چین که خود جمهوری اسلامی خیلی متکی بهشون و اونها رو شریک استراتژیک خودشون میدونه، آیا اقدامی میکنن در جهت دفاع از جمهوری اسلامی؟ ما چیزی که در رابطه بین تهران، پکر و مسکو دیدیم اینه که بیشتر با هم یک هماهنگی نظامی دارن و شاید تا حدی با هم میشه گفت همکار باشن در تحریم دور زدن یا در موضع تسلیحاتی، ولی صرفا نمیشه بهشون گفت متحد، همینجوری که امریکا و اسرائیل و اتحادیه اروپا با هم متحد هستن. دیدیم که روسیه تا حدی سعی کرد که بشار اسد رو مثلا در سوریه زنده نگه داره که به همونجا هم شکست خورد، اما روسا در حال حاضر در شرایطی نیستن که بخوان به ایران کمک نظامی بکنن، با توجه به اینکه خودشون وابسته به پهپادها و موشکی جمهوری اسلامی هستند. برای همین از روسیه که بخاری احتمالاً بلند نمیشه. از چین رو بخوایم نگاه بکنیم، خود پکن به مسکو وقتی که داشت به اوکراین حمله میکرد صرفاً کمک آنچنانی هم نکرد، تا حدی شاید به پهپاداشون کمک کردن ولی عملاً مستقیما وارد جنگ اوکراین نشدن. برای همین فکر نکنم خیلی باید خود خامنه‌ای امیدوار باشه که مسکو و پکن بخوان نجاتش بدن از این شرایط. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر امشب، جاناتان سایه، کارشناس مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی. سپاس از شما. زنده باشید. اما همزمان با تقویت قابل توجه حضور نظامی آمریکا در خاورمیانه، وبسایت اکسیوس گزارش داده که دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده پاسخ نامه ارسال شده از سوی آمریکا به جمهوری اسلامی رو دریافت کرده. در این نامه ترامپ پیشنهاد مذاکرات مستقیم هسته‌ای رو مطرح کرده بود، اما جمهوری اسلامی تنها با مذاکرات غیر مستقیم از طریق میانجیگری عمان موافقت کرده. اکسیوس نوشته کاخ سفید به طور جدی در حال بررسی پیشنهاد تهران برای مذاکرات غیر مستقیمه، اما منابع آمریکایی گزارش میدن که در داخل کاخ سفید بحث‌های شدیدی در جریانه. برخی مقامات معتقدند که هنوز امکان دستیابی به توافق با ایران وجود داره، در حالی که گروهی دیگه مذاکرات رو بیفایده میدونن و از حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران حمایت میکنند. رئیس جمهور آمریکا هشدار داده که در صورت عدم توافق
اقدامات نظامی علیه تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی میتونه انجام بشه. در جلسه علنی کمیته سیاست خارجی مجلس نمایندگان آمریکا، برایان مست، رئیس این کمیته، خطاب به رهبر جمهوری اسلامی گفته ترامپ آماده همکاری با شماست تا یا برنامه‌های هسته‌ای و موشکی بالستیکتون رو به صورت مسالمت‌آمیز پایان بدین یا اونها رو نابود کنه. آقای مست گفته راه حل رو باید خامنه‌ای انتخاب کنه. As we open this hearing to outline maximum pressure on Iran, I'm going to deliver just a short message before I pass this gavel off to Mr. Lawler, who will actually be chairing this hearing, as he has a keen interest in the issues, as all of us do, and a firm knowledge in everything that we are about to discuss. And because I stole this hearing from him, he was going to do it at the subcommittee level. I thought it would only be right that he chair this committee, and so he will be doing that. But the message that I wish to deliver is this, and it's simply to Ayatollah Khamenei. And I would deliver this to you. President Trump will work with you to peacefully end your nuclear weapons and ballistic missile program, or President Trump will destroy your nuclear weapons and ballistic missile program. You get to choose the remedy. باز این خامنه ای رو این آمریکایی خمینی تلفظ هر کاریش نمیچرخه. احتمالاً اسامی شرق دور مثل همقدر که برای ما نامتجانس هست. اما در کنگره آمریکا همچنین جلسه‌ای برگزار شده تحت عنوان اعمال فشار حداکثری علیه ایران که نمایندگان کنگره طی سخنرانی‌های جداگانه خواستار اقدام دولت آمریکا برای جلوگیری از دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای، فعالیت‌های مخرب و حمایت مالی رژیم ایران از تروریست‌ها در منطقه شدند. در این نشست جو ویلسون نماینده جمهوری‌خواه با معرفی 3 طرح قانون حداکثر حمایت از مردم ایران، قانون عراق آزاد از ایران و قانون جهان عاری از حزب الله گفته رژیم تهران باید شکست بخوره. برای اینکه این فضا رو بیشتر بررسی بکنیم از آقای امین صوفیامهر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل دعوت کردیم که همراه ما بشن. جناب صوفیامهر، وقت شما بخیر. به رویکرد خامنه‌ای که توجه کنیم و این مرحله که تنش‌ها واردش شده، چه اندازه مذاکره غیر مستقیم ممکن اصلا به نتیجه برسه؟ درود بر شما و همیهنان گرامی. من فکر می‌کنم اصولاً چه مذاکره مستقیم باشه چه غیر مستقیم، امکان رسیدن به یک توافق بسیار اندکه، چرا که هر دو طرف خواسته‌ها و انتظارات جمع ناپذیری دارن. بگذاریم از اینکه ترامپ برداشتش از مذاکره مقداری ساده لوحانه است، چرا که ترامپ مشکلات میان جمهوری اسلامی و آمریکا رو ناشی از سوء تفاهم میدونه و نه ناشی از اختلافات عینی و واقعی. اما از اون طرف خامنه‌ای هم توافق و تسلیم میدونه و تسلیم برای اون یعنی خودکشی رژیم اسلامی. اما خامنه‌ای فکر میکنه که رژیمش میتونه از یک تقابل نظامی جان سالم به در ببره، چرا که امیدش اینه که به نظر من شاید توهم باشه، توهم خامنه‌ای باشه، اینه که حملات محدود به تأسیسات هسته‌ای و موشکی جمهوری اسلامی بشه. آنگاه در تبلیغات گفته بشه که خامنه‌ای به رژیمش به اصطلاح بقا پیدا کرده و ایشون بشه قهرمان مقاومت. اما من فکر می‌کنم خامنه‌ای سر پیری داره دست به یک قمار بزرگ میزنه، چرا که به یقین نمیشه گفت که حملات آمریکا محدود به تأسیسات هسته‌ای و موشکی خواهد بود. اگر آمریکا و اسرائیل بتونن در موجهای نخستین حمله توان تلافی‌جویی جمهوری اسلامی رو به گونه‌ای مؤثر تضعیف بکنن و خنثی بکنن، به احتمال زیاد به اصطلاح آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها به سمت حذف رهبران ارشد جمهوری اسلامی، ساختار فرماندهی، ستادهای فرماندهی و شاید حتی خود خامنه‌ای هم خواهند رفت، به دلیل اینکه جمهوری اسلامی رو وقتی که به زانو در آوردن مطمئن بشن که نتونه سر پا بمونه. رئیس کمیته سیاست خارجی مجلس نمایندگان آمریکا گفته این خامنه‌ای که باید راه حل رو انتخاب کنه. انتخاب خامنه‌ای کدوم گزینه است؟ من فکر می‌کنم خامنه‌ای گزینه تقابل رو در پیش خواهد گرفت، چرا که فکر می‌کنه با تقابل 2 تا از بازوهاش قطع میشه، اما با تسلیم 2 تا بازو و 2 تا پا رو از دست میده و
به همین خاطر هم در میان طرفداران خودش بی‌اعتبار میشه و هم اینکه توازن امید و در جامعه ایران تغییر میده، بدین معنا که جمهوری اسلامی ضعیفه و این پیام رو به مردم خشمگین ایران و ناراضی از جمهوری اسلامی ارسال میکنه که الان میتونن از پس جمهوری اسلامی بر بیان و حکومت رو ساقط بکنن. بنابراین هزینه های این در از منظر خامنه‌ای نگاه بکنیم، حالا این منظر درستی شاید به نظر من اشتباهه، ولی خامنه‌ای فکر میکنه با تقابل میتونه رژیم خودش رو نجات بده، اما با تسلیم به اصطلاح این شتاب تضعیف و به اصطلاح سرنگونی جمهوری اسلامی رو با دست خودش تسریع میبخشه. و همین خاطر من فکر میکنم خامنه ای به سمت تقابل میره، اما امیدش اینه که این تقابل تقابل محدودی باشه، چیزی مثل حمله 1991 آمریکا به صدام حسین که بر روی صدام حسین رژیمش بسیار تضعیف شد، منتها رژیم صدام حسین سقوط نکرد. خیلی ممنون از توضیحات شما آقای امین صوفی‌مهر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل.